به یه آنباکس هیجان انگیز دیگه با گندم شادونه خیلی خوش اومدید. دوباره براتون یه شانسی جدید و یه محصول جدید از لپ لپ رو آوردم تا کنار هم دیگه آنباکسش کنید. داخل این بسته‌بندی ها یه عالم فیگور تعادلی بامزه است. راستی لینک خریدش هم داخل استوری و بیو پیجمون میذارم. اول از همه یه آب نبات جرقه‌ای که بچه‌ها این پوسته روش حالت برچسب داره، میتونید ببرید و ازش استفاده کنید. بریم ببینیم چه فیگوری برامون در اومده. بچه‌ها اولیش یه LOL موطلایی با لباس آبی. بریم سراغ دومی، یه آب نبات جرقه‌ای و دوباره آناناس و ببینیم فیگورمون چیه. بچه فکر میکنم یکی از شخصیت‌های انیمیشن درون و بیرونه ولی اسمشو یادم نیست. اگه شما میدونید تو کامنت ها برام بنویسید. باقیشو یک جا برات آنباکس کردم، میتونی کاملش رو توی کانال یوتیوبمون ببینید. دوستتون